دیشب برای اولین بار ایران به اسرائیل حمله کرد. اول پهپادهای شاهد حدود ساعت 11-12 شب پرتاب شدند که با توجه به سرعت کمشون 7-8 ساعت طول میکشید تا به اهداف برسن. چند ساعتی که برای ما چند سال گذشت. توی این صحنه صدای مشهور این پهپادها تو آسمون جنوب کشور به گوش میرسه. پشت سر هم در حرکت. اما با فاصله کمی موشک‌های کروز پرتاب شدن که حدود 2 ساعت تا اسرائیل راه دارن و بعد از چند ساعت موشک‌های بالستیک شلیک شدن که حدود 15 دقیقه‌ای به هدف میرسن. از استان‌های مختلف غربی کشور و حتی از استان‌های مرکزی کشور مثل تهران، اصفهان و قم موشک پرتاب شده. این نشون میده که تعداد موشک‌ها زیاد بوده و خواستن که از لانچرهای استان‌های مختلف استفاده کنن که تا جایی ممکن موشک‌ها همزمان به هدف برسن. این همزمانی باعث میشه که سامانه‌های پدافند هوایی اسرائیل نتونن با این موشک‌ها مقابله کنن. همزمان از لبنان و عراق هم راکت‌های مختلف به اهداف مختلف توی اسرائیل شلیک شد. اسرائیل یک سیستم پدافند هوایی چند لایه داره که از سیستم‌های موشکی ارو یا پیکان، فلاخن داوود، باراک و گنبد آهنین استفاده میکنه که گنبد آهنین در واقع ضعیف‌ترین سامانه است که موشک‌های برد کوتاه رو پوشش میده، اما مشهورترینه و به مجموعه پدافند هوایی اسرائیل هم میگن گنبد آهنین. اگر این ویدیو به 1000 لایک برسه درباره پدافند هوایی اسرائیل یه ویدیو میره. اما اولین لایه پدافند هوایی دیشب هواپیماهای اسرائیلی، انگلیسی و آمریکایی بودن که روی اردن شروع کردن به شکار پهپادها و موشک‌های کروز که البته کار بسیار پرهزینه‌ایه. حتی اعلام شد که اردن هم در زدن پهپادها و موشک‌های کروز ایران دخالت داشته که باعث شد ملک عبدالله اردنی به سرعت به منفورترین چهره جهان اسلام تبدیل بشه. از وضعیت پهپادها اطلاعی نداریم. خیلی بعیده که همه رو توی مسیر زده باشن، اما از برخوردشون به هدف هم چیزی ندیدیم. البته که پهپادها و موشک‌های کروز برخلاف موشک‌های بالستیک توی شب دیده نمیشن و اگر هم به هدف خورده باشن معلوم نمیشه. موشک‌های بالستیک به دلیل سرعت خیلی زیادی که دارن سرخ میشن و توی شب دیده میشن. اما صحنه‌های رسیدن موشک‌های بالستیک به اسرائیل خیلی هیجان انگیز بودن. بریم چند تا از ویدیوهایی که دیشب منتشر شدن رو ببینیم. در این ویدیو می‌بینیم که یک موشک تنهای پدافندی در آسمون شب داره حرکت میکنه و در مقابلش 5-6 تا موشک بالستیک ایران قرار دارن و اون هم از کنار همه رد میشه و به مسیر خودش ادامه میده. این بخش صحنه نباید باعث بشه که فکر کنیم این موشک رو زدن، بلکه اینها سرجنگی جدا شونده یا خوشه‌ای هستن. عملکردشون اینطوریه که تو فاز آخر که در مسیر هدف قرار دارن باز میشن و تعداد زیادی انفجارهای کوچیک رو ایجاد میکنن که حداکثر خسارت ممکن رو ایجاد کنن. تو این ویدیو هم مقابله ناموفق گنبد آهنین رو میبینیم که فقط اینجا به نظر میرسه که یک موشک رو زده باشه، اما در کنارش تعداد زیادی موشک با خیال راحت به هدف میرسن. سر جنگی جدا شونده رو اینجا هم میتونیم ببینیم. چقدر هم فلسطینی‌ها خوشحالن از دیدن این صحنه‌ها. الله اکبر! تو این ویدیو برخورد موفق موشک‌ها رو هم میشه کامل دید. این ویدیو به نظر میرسه همون صحنه باشه ولی از یک زاویه دیگه، به خاطر این موشک که با سر جنگی جدا شونده بود. فیلمبردار فلسطینی یا لبنانی میگه لبیک یا حسین و میگه مستحیل، یعنی امکان نداره، که خب راست میگه. من هم فکر نمیکردم این مقدار موفقیت در برخورد امکان داشته باشه. این ویدیو هم احتمالاً همون صحنه است از یک زاویه دیگه. تو این ویدیو هم اون موشک آشنا رو میبینیم، اما این از زاویه اسرائیلیاست چون خیلی به محل اصابت نزدیکه. تو این صحنه دیده میشه که سامانه گنبد آهنین فعال شده و با تمام ظرفیت داره کار میکنه، اما در مقابل تعداد زیاد موشک‌ها حرفی برای گفتن نداره و موشک‌ها به هدف برخورد میکنن.
هر کدوم از این موشک‌ها یک ساختمون با 2-3 طبقه زیرزمین رو کاملا نابود میکنن و نقطه زن هستن، یعنی هدفمند پرتاب شدن که یک جای خاص رو بزنن. این صحنه احتمالاً اصابت به یک فرودگاه نظامی باشه چون منطقه شهری نیست. این ویدیو هم خارج از منطقه شهریه و تو ویدیو میگه که فرودگاه رو منفجر کردن. این هم باندشه. این ویدیو هم دور از منطقه مسکونیه و احتمالاً فرودگاه باشه. اما این صحنه‌ها که موشک‌ها در آسمان اورشلیم و روی مسجد الاقصی دیده میشن خیلی برای من جذاب و الهام بخش بود. این ویدیو هم گفته شده که اصابت به فرودگاه بن گوریونه. درباره تعداد پهپادها و موشک‌های شلیک شده اطلاع دقیقی وجود نداره و اطلاعاتی که هست تقریبی و گمانه‌زنیه، ولی تعدادشون بیش از 200 تا بوده. مقامات نظامی ایران اعلام کردن که این عملیات محدود بوده و میتونسته خیلی گسترده تر باشه. در مقابل اسرائیل هم اعلام کرده که بیشتر موشک‌ها و پهپادها رو زده و خساراتش خیلی جزئی بوده. باید منتظر بمونیم در روزهای آینده تصاویر ماهواره‌ای از محل‌های برخورد در بیاد که ببینیم درصد موفقیت چقدر بوده و خسارات در چه حد بوده. اعلام شده محل‌های هدف قرار گرفته مرتبط با حمله اسرائیل به سفارت ایران بودند که یکیش یک مرکز اطلاعاتی بوده در جبل الشیخ در مرز سوریه و دیگری پایگاه هوایی نواتیم که از این پایگاه هواپیماها به سفارت حمله کردند که تصاویری که دیدیم از فرودگاه احتمالاً همین باشه. ادعا شده که این دو هدف تا حد زیادی منهدم شدن و از کار افتادن. پایگاه هوایی نواتیم از فرودگاه‌های بزرگ اسرائیلی که جنگنده‌های F-35 و تعداد زیادی هواپیماهای جاسوسی اسرائیل توی این پایگاه مستقر هستند. این پایگاه در محدوده صحرای نگب قرار داره که توی اخبار به گوشتون میخوره حتما. و البته حتما اهداف دیگری هم مورد حمله قرار گرفتن که فعلا نمیشه با اطمینان در موردشون صحبت کرد. طبق فیلمایی که با هم دیدیم اکثر موشک‌های بالستیک به هدف برخورد کردن. اما اسرائیل ادعا کرده که از 300 موشک و پهپاد شلیک شده 99% رو زدن، یعنی فقط 3 موشک باید به هدف برخورد کرده باشه. اینکه ادعای سپاه رو باور کنیم که میگن حمله موفق‌تر از چیزی بوده که انتظار داشتن، یا ادعای اسرائیل رو که میگه 99% حمله رو دفع کرده، به این نکته برمیگرده که آیا اسرائیل دوباره به ایران حمله میکنه یا نه. چون اگر اسرائیل بتونه 99% حمله ایران رو دفع بکنه، دلیلی نداره که دوباره به ایران حمله نکنه، حالا که بهانه‌شو هم داره. اما اگر به حمله ایران جواب نده، معلوم میشه که حمله ایران موفق بود. اینا اطلاعاتی بود که فعلا در دست داریم. در آینده اگر اطلاعات بیشتری هم به دست اومد، باز هم ممکنه براش ویدیو برم. سابسکرایب بکن. ممنون از توجهت و ممنون از وقتی که گذاشتی.